دیشب تا حالا دارم فکر میکنم واقعا تو همونی هستی که شناختم. دیگه چیا رو بهم نگفتی؟ این بار دارم به حس غریزه خودم اعتماد میکنم. پس تا زورم برسه براش زور خودمو میزنم. تو داری چه خبره؟ شاهد پیدا کرده؟ شب شاهدی وجود نداشته. وکیل خوش قیافه باشه کارش هم درسته دیگه باید عاشقش بشه. مش وقتا هیچ وقت به من دروغ نگفتم. یه سوالی میپرسم لطفا راستشو بگو. این حال بد الان تو واسه این چیزا نیست. حامد عاشق شده. از دشمنت میخوری خیلی درد داره. از دوست ولی وقتی این دردش خیلی بیشتره. ای زنک بیشرف، اگه من گذاشتم تو این شهر بمونی از تو کمترم.